سیرم عشق تو زیره به تیرم تو دیری های مدیرم پای غمت میره ز ویران تو دیری های مدیرم پای غمت میره ز ویران عشایر منطقه دز اسدخان در فصل زمستان زمین‌های باران خورده را برای کشت گندم خوشه‌های گندم در زمان کوچ بیا پس از رسیدن عشایر از هر خانوار مردی برای گروه گندم دوباره به قشلاق بخون شلیل و دامدار پای غم تو کرده پیران بخون شلیل و دامدار پای غم تو کرده پیران بلندای کوه دز اسدخان مرتبی است که دسترسی به آن از گذرگاهی سخت امکان پذیر است. یکی دو بار که باران ببارد گیاهان خشک مرتع بلندای کوه دز برای تعریف گوسفندان نرم و چی کنار بال رای ای شلیل دای میخورم بر دای میخورم بر آخه قسمت دلم نبی یا قسمت دلم نبی ای شلیل